امشب در 24 کشته شدن 2 کارمند سفارت اسرائیل در تیراندازی مرگبار مقابل موزه یهودیان در واشنگتن. گفتگوی تازه نتانیاهو و ترامپ درباره مذاکره با جمهوری اسلامی. همزمان عراقچی درباره حمله احتمالی اسرائیل به ایران به آمریکا هم هشدار داد. رهبران جهان یهودی ستیزی رو محکوم کردند. وزیر خارجه اسرائیل کشورهای اروپایی رو متهم به نفرت پراکنی کرد. و تلاش 2 حزبی در کنگره برای فشار بر مسکو برای توقف جنگ در اوکراین. سنا در انتظار چراغ سبز ترامپ برای وضع تحریم‌های تازه علیه روسیه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز به نقل از یک منبع آگاه گفته استیو ویتکاف نماینده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه و مایکل آنتون مدیر برنامه‌ریزی سیاست‌گذاری وزارت خارجه جمعه برای دور 5 مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی به روم سفر می‌کنند. رسانه‌های اسرائیلی نوشتن انتظار میره مثل دوره‌های قبل گفتگوها به صورت ترکیبی از مذاکرات مستقیم و غیر مستقیم برگزار بشن. همزمان وزیر خارجه جمهوری اسلامی در نامه‌ای به دبیرکل سازمان ملل درباره حمله احتمالی اسرائیل به تأسیسات اتمی ایران هشدار داده. عباس عراقچی در این نامه گفته در صورت هر گونه حمله‌ای به تأسیسات اتمی از سوی اسرائیل دولت آمریکا هم در اون سهیم بوده و مسئولیت حقوقی داره و تهران به حمله احتمالی پاسخی قاطع میده. سخنگوی سپاه هم گفته اگر اسرائیل حماقت کنه و به گفته او دست به تعرض بزنه به طور قطع در جغرافیای آسیب‌پذیر و کوچکش پاسخی ویرانگر و قاطع دریافت میکنه. سمیرا قره‌ای خبرنگارمون از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، از یک طرف فردا طرفین دارن میرن به روم برای مذاکره، از طرف دیگه ادبیات هر دو طرف داره به شدت تغییر میکنه و نامه‌ای هم که از سمت جمهوری اسلامی ارسال شده به صدر تا ذیل سازمان ملل متحد، یعنی هم به آقای گوترش، هم به شورای امنیت سازمان ملل، هم به آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای و آقای گروسی، نشان دهنده این هست که هراسی در جمهوری اسلامی وجود داره در رابطه با بحث حمله اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی. آنچه که در ابتدای هم خبرش رو CNN داده بود به نقل از منابع آمریکایی، بعدتر آکسیوس هم آمد به نقل از منابع اسرائیلی خبر مشابهی رو داد و نوشتند که برداشت جامعه اطلاعاتی اسرائیل الان این هست که مذاکرات جمهوری اسلامی و آمریکا داره رو به شکست پیش میره و این برداشت هفته‌های گذشته وجود نداشت. الان این یک برداشت، یک تصمیم، یک برداشت مجددا همین رو بگم تازه است که جامعه اسرائیلی داره و خودشون رو آماده میکنند اگر که این مذاکرات به جایی نرسه بتونند حمله رو انجام بدند. اما صحبت تلفنی آقای نتانیاهو و ترامپ رو هم امروز داریم. شب گذشته اینجا در واشنگتن 2 تن از کارمندان سفارت اسرائیل به قتل رسیدند و به همین خاطر آقای ترامپ و آقای نتانیاهو با هم تلفنی صحبت کردند برای دلجویی، برای تسلیت‌گویی و برای دادن اطمینان خاطر به آقای نتانیاهو که ایالات متحده با یهود ستیزی می‌جنگه. آقای ترامپ برای اینها با آقای نتانیاهو تلفنی صحبت کرد و در بین اون صحبت‌ها راجع به جمهوری اسلامی و راجع به توافق هم صحبت کردند. هر دو طرف تاکید کردند که جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. ما می‌دونیم منظور آقای ترامپ این هست که جمهوری اسلامی نباید غنی‌سازی بکنه، یعنی دست پیدا نکردن به سلاح هسته‌ای در دنیای آقای ترامپ یعنی که اجازه غنی‌سازی نمیتونین داشته باشید. راجع به این صحبت‌ها، این تلفنی که انجام شده از خانم لویت در کنفرانس خبری کاخ سفید سوال شده و نکاتی که او مطرح کرده در خور توجه هست و میگه که خب 2 تا نخست وزیر اسرائیل و رئیس جمهور آمریکا با هم بینشون اعتماد بسیار زیادی وجود داره. آقای ترامپ بارها تاکید کرده که مایل هست بحث ایران، بحران ایران رو از طریق دیپلماسی و توافق تمام بکنه. این راه رو انتخاب کرده. در مسیر درست بر این باوره آقای ترامپ که گفتگوها در مسیر درست قرار داره و بارها به آقای نتانیاهو، به شما و به جهان گفته که من انتخابم دیپلماسی هست. این چیزیه که خانم لویت سخنگوی کاخ سفید همین دقایقی پیش عنوان کرد راجع به تماس تلفنی بین دو
رهبر. اما فردا بسیار مذاکرات مهمی در روم انجام خواهد شد. از سمت آمریکا آقای ویتکاف و آقای مایکل آنتون از مدیران ارشد در وزارت خارجه آمریکا به این سفر خواهند رفت، وارد روم خواهند شد و میدونیم الان به نقل از منابع اسرائیلی که آقای بارنئا رئیس موساد و آقای ران درمر دست راست آقای نتانیاهو و وزیر امور استراتژیک اسرائیل هم حاضر خواهند بود در روم. قرار هست اونجا بعد از اینکه دیدار طرف ایرانی و طرف آمریکایی انجام شد، اینها با ویتکاف دیدار بکنند، در جزئیات مذاکرات قرار بگیرند و پیش از اینکه اون دیدار صورت بگیره هم قرار هست دیدارهای انجام بشه. در سطح بسیار بالایی میبینیم که داره این دیدار میخواد این انجام بشه و در اولین دوری که در روم هم اینها رفتن صحبت بکنند با طرف ایرانی، باز آقای بارنئا و آقای درمر حضور داشتن اونجا، با آقای ویتکاف صحبت میکردند. در یک نگاه کلی فردا جمعه روز مهمی هست برای مذاکرات. تا حدود زیادی روشن خواهد شد که چقدر خط قرمزهای طرفین، از سمت آمریکا غنیسازی حق اجازهش وجود نداره برای جمهوری اسلامی، از طرف ایران حتما باید غنیسازی در خاک ایران انجام بشه. این دو تا خط قرمز تا چه اندازه اینها میتونند هول بدن، تا چه اندازه میتونند با هم کنار بیان، این تکلیفش روشن خواهد شد. بحث نظامی هم در 3-4 روز گذشته شدت پیدا کرده با گزارش‌هایی که از CNN و از آکسیوس آمده و جمهوری اسلامی هم بهش واکنششون داده، اون به گزارش CNN ارجاع داده، نامه نوشته و در اون باز یک تهدید بسیار جدی و مهمی که کرده آقای عراقچی و جمهوری اسلامی این هست که زیر سایه تهدیداتی که اسرائیل داره ایران رو انجام میده، ممکنه که جمهوری اسلامی بخواد تصمیم بگیره تا اون مواد غنیسازی شده خودش رو، اورانیوم غنیسازی شده خودش رو بخواد از جاهایی که روشنه اعلام شده، آژانس میتونه نظارت بکنه، از اون جاها ببره در جاهای دیگری که پنهانی است اونجا نگه داره و برای اینکه از آسیب خوردن با حمله اسرائیل اینها رو مسئول نگه داره و این تهدید بسیار جدی است که جمهوری اسلامی در این نامه انجام داده. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. کامران متین استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوستن. آقای برزگر، وقتی حرفای دو طرف رو کنار هم میذارید به نظرتون هنوز دیپلماسی شانسی داره یا داریم میریم به سمت رویارویی؟ با سلام به شما و آقای دکتر متین. تصور من این هستش که علیرغم همه هیاهویی که جمهوری اسلامی راه انداخته هنوز دیپلماسی رو ترجیح میده. فراموش نکنیم این شیوه البته همیشگی جمهوری اسلامی است. اگر به جمهوری اسلامی باشه دلش میخواد این مذاکرات تا آخر دوران ریاست جمهوری ترامپ به طول بیانجامه بدون اینکه به هیچ نتیجه مشخصی برسه. شورای سردبیری وال استریت جورنال دیشب سرمقاله منتشر کرد که اتفاقا میخوام بگم یعنی این ارزیابی رو ناظران خارجی هم دارن. در اونجا هم همین صحبت رو کرده بود که علیرغم صحبت‌های تندی که علی خامنه‌ای کرد، آمریکا رو متهم به یاوه‌گویی و غلط زیادی کردن کرد، یا عراقچی که تا دیروز صبر کرده بود و چنین وانمود میکرد که جمهوری اسلامی احتمالاً دعوت عمان برای دور پنجم مذاکرات رو نخواهد پذیرفت، ولی اینها رو یک در واقع بازی دیپلماتیک قلمداد کرده بود و تاکید کرده بود که خود جمهوری اسلامی بهتر از هر کسی دیگری میدونه که تا همین الان هم همین مذاکرات بوده که سایه جنگ رو از سر ایران در واقع دور نگه داشته. بنابراین ممکنه این اشتباه محاسباتی به نظر برسه در نهایت اگر در واقع جمهوری اسلامی واقعا این خط قرمز رو بخواد رعایت بکنه و چاره‌ای جز حرکت آمریکا و در واقع تشویق اسرائیل برای اقدام نظامی باقی نگذاره. ولی در حال حاضر علیرغم همه هیاهوها می‌بینیم که دور پنجم مذاکرات داره برگزار میشه، اون هم در شرایطی که علیرغم میل جمهوری اسلامی تحمیلی که آمریکا داره میکنه، یعنی اراده خودش رو به جمهوری اسلامی تحمیل بکنه برای برچیدن کامل غنیسازی، این کار رو با تحقیر هم داره انجام میده. شما ببینید با رفتاری که ما از جمهوری اسلامی داریم و شناختی
وقتی که از شخصیت لجوج علی خامنه‌ای داریم، تقریبا غیر قابل باور بود در گذشته اگر رهبری در جهان بیاد، اون هم در عربستان سعودی، به اون شکل صریح رهبران جمهوری اسلامی رو به دزدی و بی‌لیاقتی و ویرانگری متهم بکنه و این گونه بازتاب هم پیدا بکنه. اینها باز هم بپذیرند که هفته بعدش برن و بنشینن مذاکره بکنن با کسی که او رو قاتل قاسم سلیمانی میدونستند و به دنبال ترورش بودن. مجموعی این وضعیت نشون میده که جمهوری اسلامی چاره ای نداره. در گزارشایی که به دست خود شما در ایران اینترنشنال هم رسیده بود به این نکته تاکید شده بود که در واقع جمهوری اسلامی اساساً پلن بی یا طرح جایگزینی نداره که اگر این مذاکرات به هر دلیلی شکست بخوره بعدش چه اقدامی میتونه انجام بده. تصور من این هستش که سعی میکنن تا جایی که ممکن هست مذاکرات رو همچنان ادامه بدن، اما اینکه آیا به نتیجه میرسه یا نه بیشتر به نظر من تابع نظر آمریکا و اون لابی قدرتمندی است که اسرائیل داره و میبینیم کنگره رو به طور کامل در پشت خودش تونسته بسیج بکنه. آقای متین، آقای برزگر گفت که به نظر میاد جمهوری اسلامی پلن دومی داشته باشه، یعنی با این همه تهدید و توهین و حرفایی که رئیس جمهوری آمریکا به قول آقای برزگر چه در عربستان سعودی زد، چه این سایه جنگی که الان روی سر جمهوری اسلامی است، همچنان فردا عباس عراقچی داره میره روم که با ویتکاف مذاکره بکنه، آیا این تصویر به ما نمیده که علیرغم حرفای خامنه‌ای جمهوری اسلامی در دقیقه 90 هم که شده به هر نوع توافقی رضایت خواهد داد؟ بله، من هم خدمت شما و آقای برزگر و بینندگان عزیز سلام عرض میکنم. واقعیت اینه که خب جمهوری اسلامی خیلی هراسناک هست از اینکه این مذاکرات به نتیجه نرسه و روند انعکاس نحوه شکست این مذاکرات طوری باشه که بالاخره در اذهان عمومی اونها مقصر شناخته بشن و به نوعی کمتر بتونن بروز جنگ رو و خساراتی که بالاخره از این مسیر به جامعه و کشور وارد میشه توجیه بکنن. ولی خب در این حال واقعیت این هست که دولت آمریکا و آقای ترامپ نشون دادن که خیلی پیش بینی پذیر نیستن و بخشی از این تلاش جمهوری اسلامی برای به درازا کشوندن مذاکرات و به هر حال حضور در مذاکرات این هست که شاید در حین مذاکرات فرمولی پیدا بشه که به هر حال آقای ترامپ رو راضی بکنه، به خصوص که اصل اولیه آقای ترامپ اجتناب از جنگ بوده، بر این اساس در انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرده و پیروز شده و کلا این سیاست انزواگری آمریکا به هر حال به اون طرف بیشتر آمریکا رو سوق میده. ولی خب در این حال با عطف به این مسئله ای که اولویت آقای ترامپ به هر حال حل دیپلماتیک هست، ما میتونیم یک سری روندها رو ببینیم که هم احتمال بروز درگیری رو تایید میکنه و هم فاکتورهایی که به نظر میرسه تا حدود این احتمال رو کمتر میکنن. اون فاکتورهای اول این هست یکیشون که ما از زمان آغاز این مذاکرات که الان دور پنجمش قرار فردا برگزار بشه، هر چقدر مذاکرات پیش رفته به جای اینکه موضع آمریکا نزدیکتر بشه به موضع جمهوری اسلامی، اتفاقا برعکس از هم دورتر شدن. یعنی در اون آغاز آقای ویتکوف میگفتن یه درجه از غنیسازی در حد همون 3.67 که برجام داشت ممکنه پذیرفته بشه، ولی الان ما در موقعیتی هستیم که ایشون، مارکو روبیو و خود ترامپ ظاهرا مخالف هر گونه غنیسازی در داخل ایران هستن. از اون طرف ولی در این حال روابط ایالات متحده و اسرائیل بر سر غزه به نظر میرسه کم تیره شده به نسبت گذشته. آقای ترامپ به به اسرائیل سفر نکردن در این حضور اخیرشون در خاورمیانه و حتی آقای ونس هم یک دیداری داشتن در اسرائیل برنامه ریزی شده بود که ظاهرا لغو شده. این هم میتونه نشون بده که بالاخره یک هماهنگی جدی نظامی که اسرائیل لازم داره برای یک عملیات مؤثر علیه جمهوری اسلامی به لحاظ نظامی ممکنه در اونجا نباشه. خب جمهوری اسلامی روی این هم به هر حال تا حدی حساب باز کرده، ولی خب صبر آقای ترامپ خیلی طولانی نیست. 1-2 ماهی ایشون تعیین کرده بودن در زمانی که اون اولین نامه رو فرستادن به خامنه‌ای. اون 2 ماه تقریبا 1-2 هفته پیش تموم شده و بعید به نظر میرسه که دورهای متعدد بعدی از مذاکرات ما داشته باشیم بدون اینکه به یک چارچوبی برسیم. در نتیجه در این لحظه که ما صحبت میکنیم به نظر میرسه مواضع دو طرف غیر قابل
آشتی هست. ایران میگه که غنیسازی در هر صورت در ایران وجود خواهد داشت بدون توافق یا با توافق. طرف آمریکا هم میگه که هیچ گونه غنیسازی باید وجود نداشته باشه. به این دلیل خیلی عجیب خواهد بود اگر فردا یک فرمولی تولید بشه که هر دو طرف رو راضی بکنه. آقای برزگر، خیلی ها چه در داخل ایران چه در خارج از ایران میگن که آقای ترامپ حرف و تهدید و اینها زیاد مطرح میکنه، اما وقتی پاش برسه وارد جنگ نمیشه. رئیس جمهوری جنگ نیست، رئیس جمهور صلح. هرچند که همین آقای ترامپ همه به خصوص در ایران به یاد دارن که قاسم سلیمانی رو کشت. چقدر فکر میکنید که جمهوری اسلامی شاید داره روی این اهرم معامله میکنه و حدس میزنه که شاید آقای ترامپ در دقیقه 90 واقعا دست به ماشه نشه؟ و اگر چنین داره میکنه آیا به نظرتون هوشمندانه است یا نه؟ ببینید، یک نکته رو فقط ابتدا عرض کنم قبل از پاسخ به این پرسش خیلی مهم، و اون این هست که برخلاف تجربه‌ای که جمهوری اسلامی در 2 دهه گذشته داشته، این بار در واقع زمان به سود جمهوری اسلامی نیست. همونطور که آقای دکتر متین هم اشاره کردن، در ابتدا شاید ترامپ حاضر بود با گرفتن امتیازات کمتری به توافق برسه و لااقل مسئله ایران رو حل بکنه و بتونه با خیالی آسوده‌تر به بحران اوکراین و غزه بپردازه. اما تداوم مذاکرات باعث شد که در واقع اسرائیل و اون طیف از جمهوری خواهان که در واقع مخالفان اصلی برجام بودند نیروی خودشون رو بازسازی بکنند و اهرم‌های فشار بیشتری رو در اختیار دارن در مقایسه با جمهوری اسلامی که امروز در ضعیف‌ترین موقعیت خودش هست و اهرم فشاری در اختیار نداره که بخواد از اون استفاده بکنه. بنابراین در عمل مشاهده کردیم که تداوم مذاکرات باعث شد که کسانی که خواهان سختگیری بیشتری هستند امکان این رو بیابند که سیاست حتی ویتکاف رو که او هم در واقع روی کردی معامله جویانه داشت رو تحت تاثیر خودشون قرار بدن. اما در مورد این اشتباه محاسباتی به نظر من فکر می‌کنم بر اساس شاید مشورت هایی که از چین و روسیه هم میگیرن، این تلقی در بین حلقه تصمیم گیری در جمهوری اسلامی جا افتاده ظاهراً که ترامپ فقط لاف میزنه و راه در واقع مقابله با او و پیروزی این هستش که تا آخرین لحظه ایستادگی بکنید و او کسی است که در نهایت اگر با این مقاومت مواجه بشه از مواضع خودش عقب نشینی میکنه، کما اینکه در مورد مثلا تعرفه های تجاری هم این اتفاق افتاد یا در موارد دیگری به اون اشاره میکنن. این رو در رسانه ها و در واقع پژوهش هایی که اندیشکده های چینی و روسی منتشر میکنند و در اختیار هست به راحتی و روشنی میشه این رویکرد رو دید. این اما در مورد جمهوری اسلامی بسیار بسیار در واقع خطرناک هست به دلیل اینکه برخلاف اون کشورها که ابزار در واقع مقاومت رو در اختیار دارن، امروز جمهوری اسلامی این ابزار رو در اختیار نداره و اتفاقا هدف مناسبی است برای اینکه ترامپ بتونه اگر در جایی مثل اوکراین در مقابل روسیه نمیتونه یا در مقابل چین نمیتونه به این شکل عمل بکنه. ترامپ همونطور که دیدیم برای اینکه متحدان عرب خودش رو که امروز خواهان ثبات در منطقه هستند و برخلاف دوران مذاکرات برجام از حمله به جمهوری اسلامی حمایت نمی‌کنند، سعی کرد به اونها این اطمینان خاطر رو بده، حتی به اسرائیل سفر نکرد. اما روند تحولات به گونه‌ای است که برعکس در واقع شرایط رو فراهم میکنه و این در واقع استدلال رو برای ترامپ فراهم میکنه که جمهوری اسلامی به هیچ گونه در واقع سازشی تن نداد و از حربه اصلی خودش یعنی غنیسازی برای دستیابی به سلاح هسته‌ای کنار نیومد. در نتیجه چاره‌ای جز اقدام نظامی باقی نمونده. من فکر میکنم این رو خود رهبران جمهوری اسلامی هم میدونن و حاضر هستن سهل است بحث غنیسازی حتی امتیازات بزرگتری حاضرن بدن به شرط اینکه تبلیغاتی نشه، رسانه‌ای نشه، همونطور که دیدیم در داخل هم نشر روی اخبار و تحلیل‌های خارجی رو ممنوع کردن در این زمینه و حاضرن اگر در خفا و پنهانی در واقع امتیازات بیشتری بدن این علنی نشه و بدتر از اون به این شکل تحقیرآمیز رو هم به خودش نگیره.
ممنونم آقایان. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس. دفتر نخست وزیر اسرائیل میگه دونالد ترامپ در تماس تلفنی با بنیامین نتانیاهو از کشته شدن 2 کارمند سفارت اسرائیل در تیراندازی مرگبار مقابل موزه یهودیان در واشنگتن دی سی پایتخت آمریکا ابراز تأسف عمیق کرده. الیاس رودریگز، مهاجم 30 ساله عضو یک گروه رادیکال حامی فلسطین، با فریاد فلسطین را آزاد کنید با شلیک به سمت یارون لیشنسکی و نامزدش سارا میلگرام اونها رو کشت و بلافاصله هم بازداشت شد. لیشنسکی مشاور امور خاورمیانه سفارت اسرائیل بود که پیشتر با انتشار پست‌هایی در حساب اکسش از معترضان ایرانی هم در برابر جمهوری اسلامی حمایت کرده بود. سفارتخانه‌های اسرائیل در سراسر جهان تدابیر امنیتی رو بیشتر کردند و وزیر خارجه اسرائیل هم بعضی کشورهای اروپایی رو به تحریک نفرت علیه اسرائیل متهم کرده. We have witnessed an unprecedented wave of terror attacks and attempts. ما با حجمی از حملات و تلاش‌های از این دست علیه نمایندگی‌های اسرائیل در سراسر جهان روبرو هستیم. به ویژه در اروپا که وضعیتی بی‌سابقه است، نمایندگی‌های اسرائیل و دیپلمات‌های ما به هدفی برای تروریسم یهودی ستیز تبدیل شدند. تروریسمی که از همه خطوط قرمز عبور کرده. ارتباط مستقیمی وجود دارد بین تحریکات ضد یهودی و ضد اسرائیلی و این قتل. این تحریکات شامل سخنان رسمی از سوی کشورهای متعدد و نهادهای بین‌المللی به ویژه در اروپا می‌شود. این واژه‌ها همان تهمت‌هایی هستند که به طور مداوم منتشر می‌شوند درباره نسل‌کشی ادعایی، جنایت علیه بشریت و کشتن نوزادان. در همین حال سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA هم میگه ساعتی پیش به یک زن مهاجم که با خودرو به گیت‌های ورودی ساختمان این سازمان در ویرجینیا حمله کرده بود تیراندازی و او رو بازداشت کرده. بعد از وقوع این حادثه دروازه اصلی مقر CIA بسته شده. معلوم نیست که آیا این حمله با تیراندازی دیشب در واشنگتن دی سی ارتباطی داشته یا نه. خبرنگارمون اردوان روزبه از محل حادثه و مرضیه حسینی از مرکز شهر واشنگتن دی سی با ما هستن. اول با مرضیه شروع میکنم در مورد این حادثه در ویرجینیا در نزدیکی دفتر مرکزی CIA. چه میدونیم بیشتر مرضیه؟ فرداد فقط این رو بگم که ما قرار بود این گزارش رو از مقابل ورودی سازمان CIA بدیم و همین لحظه چند دقیقه پیشتر هم ما اونجا بودیم، اما انقدر فضای امنیتی و این تدابیر امنیتی گرفته شده شدید بود که این امکان گزارش رو به ما نداد. یعنی تا جایی که تونسته بودن درپای ورودی CIA رو بسته بودن و بیشتر از اون در اتوبان اصلی که نتونسته بودن خیابون رو مسدود کنن از توقف هر خودرو اجازه در واقع ممانعت می‌کردن. فضای امنیتی خیلی شدیدی هست در کل واشنگتن با اشاره به این حادثه‌ای که پشت سر هم رخ داده. مشخصا در خصوص حادثه CIA حدود 8 تا 9 ساعت بعد از شلیکی که به سمت کارمندان سفارت اسرائیل در واشنگتن شده در مقابل دفتر ورودی CIA که حدوداً 15 تا 20 دقیقه دورتر از محل حادثه اول هم هست، یک خودرو تلاش میکنه در یک اقدام مشابه یک اقدام تروریستی وارد ساختمان CIA بشه. به رغم هشدار پلیس ها همچنان تلاش میکرده که ورودی هایی که چندین ورودی هست رو رد بکنه که در پایان با شلیک ماموران امنیتی این خودرو متوقف میشه و این فرد دستگیر میشه. همون ساعت اولی که این خبر منتشر شد این گمان زنی مطرح شد که یک اقدام کاملا مشابه هست، اقدام تروریستی هست و به اقدام اولی و به حمله تروریستی اولی کاملا مرتبط هست و دلیلش هم برمیگرده به حادثه‌ای که قبلا رخ داده و من که سرچ میکردم متوجه شدم سال 93 گویا یک فرد پاکستانی در مقابل همین CIA 2 تن از کارمندان CIA رو در حین خروج و ورود به سازمان کشته بوده و اون هم به دلیل فعالیت‌های دولت آمریکا در اون بازه زمانی در کشورهای مسلمان بوده. به همین دلیل هم هست که به نظر میرسه این گمان زنی مطرح شد، اما خب بعد از چند ساعت اداره پلیس FBI که به شدت دخیل بود در این عملیات تحقیق اعلام کرد که این مهاجم یک زن انگلیسی آمریکایی 27 ساله بوده که سابقه رانندگی در حین مستی و بعد از استفاده از مشروبات الکلی رو داشته و به همین دلیل در واقع گمان زنی ها در خصوص تروریستی بودن این حمله تا حد زیادی کاهش پیدا کرد و بعد از اونم رسما اعلام شد که این دو حادثه هیچ ارتباطی به هم دیگه ندارن، اما به طور کلی و همچنان در واقع نگرانی های امنیتی زیادی که در طول همین 24 ساعت گذشته در واشنگتن بوده رو تشدید کرده، با اشاره به اینکه قبل از حادثه مربوط به سفارت اسرائیل هم یک تیراندازی در همین واشنگتن رخ داده در همین کمتر از 24 ساعت گذشته که اگرچه علت اون خودکشی اعلام شده بود. بریم سراغ اردوان روزبه. اردوان، این حادثه
تمام جامعه یهودیان رو، آمریکایی‌ها رو، اسرائیلی‌ها رو به شدت شوکه کرده؟ چه جزئیات بیشتری می‌دونیم از دیشب تا الان؟ اجازه بده از دیشب شروع کنم، زمانی که الیاس رودریگز در تلاش بود تا این آدرس رو پیدا بکنه. در واقع اون نمیدونسته که دقیقاً این مراسم کجا داره برگزار میشه و حتی از مدعوین درست در همین جایی که من ایستادم دم در سوال کرده و مطمئن شده که مراسمی که برای یک خیریه، در واقع کمیته یهودیان آمریکا، این مراسم اینجا در موزه یهودیان برگزار کرده تا بتونه خیریه‌های مختلف دور هم جمع کنه برای اینکه بتونن کمک‌هایی رو به غزه انجام بدن. و وقتی مطمئن شده اتفاق اینجا هستش وارد شده. به اندازه‌ای مسئله پیچیده میشه باشه که راستش حتی وقتی تیراندازی میشه و 2 نفر رو به قتل میرسونه، کسانی که در مراسم بودن میان و فکر میکنن اون هم ممکنه مورد حمله قرار بگیره و کمکش میکنن از منطقه خطر دور بشه و حتی یکی بهش آب میده و بعد متوجه میشن که در واقع ضارب خود این آدم است، کسی که با فریاد غزه باید آزاد بشه این کار رو انجام داده و قتل رو انجام داده. گروه الان که من اینجا وایسادم تقریبا شما این طرف من میبینید که کلیه خبرنگاران رسانه‌های مختلف اولین ساعت صبح در کنار ما همینجور که میبینیم بودن و دارن گزارش میدن. مهمترین اتفاق این هستش که این شهر در شوک هستش، نه تنها یهودیان ساکن این منطقه و یهودیان جهان، بلکه من از صبح اینجا دارم میبینم بسیاری از افراد حتی مسلمان‌های میان اینجا و ادای احترام میکنن و گل میذارن و در واقع همراهی میکنن، همدلی میکنن با خانواده‌های بازماندگان. من یه مصاحبه انجام دادم با یکی از شاهدان عینی این حادثه که در موقع اتفاق در همین کمیته یهودیان در محل بود. میخوام اونو ببینید و برگردیم بقیه صحبتامونو بکنیم. And I'm one of the community members that was at this event last night. This event. من یکی از اعضای مؤسسه‌ای هستم که این حادثه در اونجا اتفاق افتاده. برنامه‌ای که دیشب اینجا برگزار شد به طور مشخص به دیپلمات‌های جوان اختصاص داشت که بیان با دیپلمات‌های حرفه‌ای‌تر در ارتباط باشند تا از تجربه‌های اونها استفاده کنند. اون هم برای برقراری صلح در منطقه، به ویژه در مقوله درگیری اسرائیل در غزه. اینکه ما چطوری میتونیم با دیپلماسی صلح رو برقرار کنیم. این مراسم به صلح ارتباط داشت و واقعا وحشتناکه ببینیم در چنین مراسمی چنین اتفاق وحشتناکی میفته. یه زوج جوان اسرائیلی که داشتن درباره صلح فعالیت میکردن کشته شدن. 3 تا مسئول پنل و نزدیک به 70 دیپلمات یهودی اینجا بودن. و این حادثه شوک بزرگی در جامعه یهودی ایجاد کرد، به ویژه اینکه چنین اتفاقی در قلب واشنگتن دی سی افتاده و تهدید افراطگرایی علیه مردم آمریکا و جامعه آمریکا رو نشون میده. این اتفاق میتونه دلایل زیادی داشته باشه، اما مهم اینه که افراطگرایی دنیا رو تحت تاثیر قرار داده و ما به عنوان یک شهروند آمریکایی و یک عضو جامعه یهودی وظیفه داریم با نفرت پراکنی مقابله کنیم. در واقع این نگرانی است که برای خیلی الان در آمریکا وجود داره، یهودی ستیزی و یک جور در واقع نژاد پرستی که ممکنه این خطر رو بیشتر هم بکنه با توجه به بحثایی که به وجود آمده، حتی در مورد مسئله غزه. سفیر اسرائیل در آمریکا ساعتی پیش تاکید کرده که گسترش جنگ در غزه نمیتونه مرتبط با این مسئله باشه و این یه مسئله ریشه‌ای هستش. همچنین وزیر خارجه اسرائیل هم در یک حمله تند به اتحادیه اروپا به خصوص به فرانسه گفته که اونها باعث چنین جوی هستن که وزیر خارجه فرانسه تاکید کرده این حمله بیرحمانه و اتحادیه اروپا در کنار یهودی‌ها سالها بوده. و نکته بعدی که اینجا وجود داره، دادستان فدرال آمریکا ساعتی پیش اینجا سخنرانی کرد و تاکید کرد در بالاترین سطح لازم این پرونده بررسی خواهد شد برای ارشد مجازات. همچنین دقایقی پیش اعلام شد که ممکنه همین امروز در یک دادگاه فدرال الیاس رودریگز حاضر بشه برای توضیح و ادای تمام جزئیاتی که در این اتفاق به وجود آورده. سناتورهای آمریکایی همراهی خودشون رو اعلام کردن و همچنین گروه‌های مختلف مردمی هم در کنار کسانی هستند که خانواده‌هاشون اینجا اتفاق افتاده. وزیر خارجه اسرائیل ساعتی پیش اعلام کرد که با خانواده بازماندگان، یعنی این 2 جوان که قرار بود با هم به زودی ازدواج بکنن، صحبت کرده و بسیار چنین صحنه‌ای رو غم‌انگیز تلقی
تلقی کرده بود و گفته بود که باعث جای تأسف داره. و همچنین بخش دیگری از مردم اینجا سوالشون اینه چطور درست در مقابل ساختمانی که الان پشت دوربین هست، یعنی یکی از دفاتر اصلی FBI، سازمانی که وظیفش حفظ امنیت هستش، در مقابل این سازمان که 24 ساعت رصد میشه به همین راحتی کسی تونسته بیاد وارد این مراسم و این برنامه بشه و به راحتی 2 دیپلمات یا وابسته در واقع دیپلماتیک اسرائیلی رو به قتل برسونه. ممنونم از هر دوی شما اردوان روزبه از محل حادثه و مرضی حسینی از مرکز واشنگتن. ساعتی پیش هم با جاناتان گرینبلت مدیر اتحادیه ضد افترا یا ADL گفتگو کردم و ابتدا ازش پرسیدم درباره اینکه این حمله در واشنگتن دی سی و در چند قدمی کاخ سفید اتفاق افتاده چه فکر میکنه و از نظر او این حمله در آمریکا چه پیامی داره. Look, this is a terrifying situation on every level. It's a tragic outcome for these. ببینید این یه وضعیت وحشتناک در تمام سطوحه. پایان غم انگیزی برای این 2 فرد. امیدوارم خاطراتشون همیشه جاودان باشه. ما برای اونها و خانواده‌هاشون غمگینیم. با این حال این اتفاق تقریبا اجتناب ناپذیره، چون ما جنبشی در این کشور داریم که سعی کرده به نامشروعیت‌ها مشروعیت ببخشه. اونا به طور متداوم یهودیان آزار و اذیت میکنن و مورد آب و وحشت قرار میدن. این اتفاق هم از همین دست بود. نه در سفارت اسرائیل، بلکه در رویداد در یک موزه یهودی‌ها. تنها جرم این 2 نفر این بود که به موزه یهودیان در پایتخت رفته بودند تا در برنامه‌ای درباره برپایی صلح در غزه برای غیر یهودی‌ها شرکت کنند. اما در نهایت جرم اونها یهودی بودن بود. اینطور نیست؟ وجود آنها به خودی خود جرمه و این چیزیه که این اتفاق و اینقدر زشت و عمیقاً نادرست میکنه. ما میدونیم که دست جمهوری اسلامی بارها رو شده و عوامل شناسایی و اخراج شدن، چون سالها تلاش کرده تا اماکن یهودی‌ها رو زیر نظر بگیره و بهشون حمله کنه. نه فقط تو مراکز دیپلماتیک اسرائیل، بلکه ما داریم در مورد کلیساها و مراکز اجتماعی، مدارس و خونه‌ها صحبت میکنیم. اونا تفکرات افراطی به افراد میدن و بعد از اونها برای ارتکاب اعمال خشونت‌آمیز استفاده میکنن. حالا تو این مورد ما نمیدونیم که آیا این فرد ارتباطی با جمهوری اسلامی داشته یا خیر، اما میدونیم که این فرد لفاظی‌های ضد یهودی داشت. میدونیم که کدوم افراد ستایش میکرد و قهرمان جلوه میداد. در واقع این درست برگرفته از حرفای رهبر ایران که همین چند روز پیش گفت اسرائیل سرطانیه که باید از بین بره. اگه شما چنین اعتقادی دارین و فکر میکنید همه یهودی‌ها شرورن، به نوعی به مردم اجازه میدین تا مرتکب اعمال شیطانی بشن. جامعه یهودی تسلیم ترس نمیشه. ما مرعوب نمیشیم. ما اجازه نمیدیم که این افراد دست بالا داشته باشن. اما فکر میکنم تمرکز این اتفاق نه فقط جامعه یهودی، بلکه هدف همه افراد حاضر بودن. دیشب غیر یهودیای زیادی تو اون ساختمون بودن. موارد زیادی از کشته شدن افراد غیر یهودی تو موزه هولوکاست تو واشنگتن وجود داره یا تو مرکز جامعه یهودیان در کانزاس سیتی و جاهای دیگه. حقیقت اینه که افرادی که صورتشون رو با شفیه میپوشونن و به یهودیایی که تو مراسم مذهبی یا به بچهای مدرسه‌ای حمله میکنن نه تنها ضد یهودیان بلکه ضد آمریکایی هم هستن. اونا ضد غربن. این یه کار نیهیلیستی و بی‌معناست و به همین دلیله که نه تنها برای یهودیان بلکه برای همه ما بسیار مضره. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، موضوع کوچکی نیست. در چند قدمی کاخ سفید، در چند قدمی FBI، یکی از محل‌هایی که گمان میره باید امنیت بیشتری داشته باشه در قلب پایتخت ایالات متحده آمریکا. این چقدر زنگ خطر جدی رو به صدا در میاره؟ با درود خدمت شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم عزیز ایران. ببینید این یکی از بدترین وقایعی بود که میتونست اتفاق بیفته در واشنگتن دی سی، برای اینکه ببینید در محدوده این موزه همه ارگان‌های دولتی امریکا وجود دارن و حضور دارن و حتی ما دیدیم بعد از این حادثه وزیر دادگستری امریکا، رئیس FBI، هر دوتایشون در محل حاضر شدن. به خاطر چی؟ به خاطر اینی که علی‌رغم اون چه که بعضی ها اعلام میکنن به حمایت از مردم غزه یا حمایت از مردم فلسطینی هست، ولی با دست زدن به خشونت اتفاقا بیشتر دارن کار رو به ضرر اونها میکنن. ولی این سیستماتیک بودن و این برنامه ریزی شدن این کار بسیار حائز اهمیت هست و بنده بر این باور هستم که بررسی های اولیه‌ای که به این فرد متهم داره الان اتفاق میفته این هست که ببینن آیا ایشون از طریق سازمانی حمایت شده یا اینکه یک فردی به شخصه بوده که این کار رو انجام داده. اما مهمش اینجاست که
این مسئله در خاک واشنگتن دی سی اتفاق افتاده و در جایی که احساس امنیت بایستی بسیار حالت بالاتری رو می داشته. و نکته مهمترم این که یکی از این عزیزانی که متاسفانه جان خودشون رو از دست داده حتی یهودی نبوده. یعنی وقتی که این افراد میان و چنین حمله های خشونتباری رو میکنن بدون فکر، بدون هیچ گونه چیزی، بیشتر به مسئله‌ای که مورد به اصطلاح حمایتشون هست دارن ضرر میزنن. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. حدود 80 سناتور از هر دو حزب دموکرات و جمهوری‌خواه در سنای آمریکا از طرح تحریم‌های جدید علیه روسیه به دلیل جنگ اوکراین حمایت کردند که میتونه فشار بر مسکو رو برای پایان جنگ تشدید کنه. بنا به گزارش‌ها این طرح هنوز به رأی گذاشته نشده و در انتظار دستور کاخ سفیده، چرا که دونالد ترامپ بر مذاکرات آتش‌بس تاکید داره. سناتورهای حامی این طرح اعلام کردند در صورت خودداری روسیه از مذاکرات صلح و با حسن نیت، تحریم‌ها از جمله تعرفه 500% بر کالاهای وارداتی از کشورهایی اعمال خواهد شد که نفت، گاز و اورانیوم روسیه رو خریداری می‌کنند. آرش علایی خبرنگارمون از کنگره به ما پیوسته. آرش، چقدر احتمال تصویب این تحریم ها وجود داره؟ ببین، یه بخشش که گفتی اورانیوم غنی شده از روسیه، خود آمریکا جالب است که جزو خریداران اورانیوم هست، از اورانیوم غنی نشده از روسیه. و الان هم بخشی از کشورهای اروپایی که میگویند مخالف جنگ هستند در اوکراین، اونها هنوز خریدار نفت هستند از روسیه، بعضیاشون خریدار گاز هستند از روسیه. بانک اروپا به شدت پایین آورده است خرید نفت و گازشو، ولی هنوز یه بخشایی از اتحادیه اروپا خرید میکنن. چین بزرگترین خریدار نفت روسیه است. از زمانی که جنگ اوکراین شروع شده است، چینی ها یک لوله نفتی مستقیم بینشون با روسیه وجود دارد و کلی نفت از روسیه وارد کردن. هندوستان همینطور، یکی از متحدین اصلی اتحاد جماهیر شوروی، اونها هم خیلی نفت از روسیه میخرن. یک شبکه هم دارن روس ها مثل جمهوری اسلامی از تانکرها که بهش میگن تانکرهای اشباح. اینا میرن در اقیانوس‌های مختلف تانکر به تانکر با تخفیف بسیار ویژه‌ای نفت روسیه رو میفروشن. اینا همه باعث میشود که پول گیر روسیه بیاید و بتواند این ماشین جنگی خودش رو پیش ببرد. مسئله این است که در سنای آمریکا یواش یواش جمهوری خواهان مخصوصاً داره کاسه صبرشون لبریز میشه در مورد توانایی هایی که آقای ترامپ قول داده بود به جنگ بیاورد. قول داده بود که ایشون جنگ رو روز اول به پایان برساند، حتی قبل از اینکه وارد کاخ سفید بشود. الان 130 روز حدوداً گذشته است و نه تنها جنگ به پایان نرسیده است، بلکه به نظر می آید تمام تلاش های آمریکایی ها برای اینکه بخواهند که آتش‌بس موقت حتی بهش برسند تا از اونجا این داستان رو گسترش بدهند به هیچ جایی نرسیده است. در کنگره معتقدند دولت آقای ترامپ خیلی آسانگیر بوده است بر ولادیمیر پوتین. تا حالا حتی یک جمله هم آقای ترامپ نگفته است به پوتین که بخواهد مذاکرات رو به خطر بیاندازد یا نشانه‌ای از تهدید داشته باشد. اما بعد از آخرین مکالمه تلفنی که بین دو رهبر صورت گرفت بین آقایان ترامپ و پوتین، به نظر میاد مطبوعات گزارش میدن که آقای ترامپ دارد به این نتیجه میرسد که ولادیمیر پوتین اصلا خواهان این است که جنگ رو ادامه بده، به هیچ وجه خواهان این نیست که جنگ به پایان برسد. و الان این طرح سناتورها که از حمایت جان تون رهبر سنای آمریکا هم برخوردار است، نکتهش این است که اگر 80 سناتور اونجوری که تو میگی پشتش باشن، اون وقت میتونن وتوی رئیس جمهوری آمریکا رو برگردانن. بنابراین اگر این طرح به تصویب برسد خیلی سخت خواهد بود برای کاخ سفید که بخواهد اون رو کاملا فقط بهش بی‌اعتنایی کند. ولی با این همه به نظر میاد جمهوری خواهان فعلا میخواهند اجازه بدن به کاخ سفید تا ببینند آیا مذاکرات به نتیجه میرسد یا خیر. ممنونم از آرش علایی خبرنگارمون از کنگره آمریکا. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، اینا رو که میذاریم کنار حرفای دیگری که آقای پوتین همین اواخر زده بود، به نظر میرسه که اون امید یا رویایی که آقای ترامپ داشت که چند روزه شاید بتونه این تنش روسیه و اوکراین رو حل و فصل بکنه، آرام آرام داره رنگ میبازه.
کاملا همینطور است و این اقدامی که نمایندگان سنای آمریکا دارن انجام میدن نشون دهنده این است که به هر حال مایل هستن که برای دولت آمریکایی که اهرم فشار درست بکنن. آقای ترامپ در چند دور مذاکراتی که با روسیه داشته، صحبتی که با پوتین داشته، به این جنبندی رسیده که عملاً رهبر روسیه تمایلی نداره که در شرایط حاضر به صلح اعتقاد نداره و نمیخواد آتش بس انجام بشه و ترجیح میده که با شرایط کنونی این جنگ رو ادامه بده تا تصرفات بیشتری داشته باشه، در موضع بسیار بهتری قرار بگیره. این مسئله نیستش که مورد توجه اروپایی باشه یا آمریکایی‌ها. در کنگره آمریکا، در سنای آمریکا به طور خاص، کسانی که معتقد هستن که باید فشار بیشتری رو به روسیه آورد و وادارشون کرد که پای میز مذاکره بیان، چه جمهوری خواه چه دموکرات، تعدادشون زیاد هست و اینها وایسادن که آقای ترامپ در طی چند ماه گذشته اقدام جدی رو بکنه و قدم‌های جدی رو برداره، نزدیک بشه به صلح و نمی‌خواستن که مزاحمتی برای مذاکرات داشته باشن. ولی الان حالا مشخص نیست که با چراغ دولت آقای ترامپ این اقدام داره صورت میگیره یا اینکه بدون چراغ سبز آقای دولت ترامپ که این بحثه تحریمی رو به هر حال آماده بکنن و هفته دیگه قرار هستش که به رأیگیری گذاشته بشه. اگه به رأیگیری گذاشته بشه به هر حال اونجا دیگه بعدی که آقای ترامپ چه خواهد کرد. در مجموع میشه گفتش که خب به هر حال دولت ایالات متحده، آقای ترامپ اگر که اهرم فشار قوی تری داشته باشه روی آقای پوتین، خب احتمال این که بتونه که مذاکرات به جای برسونه خب بیشتر هستش و به نظر من خود آقای ترامپ هم در وضعیتی قرار گرفته الان که خودش احساس میکنه که به هر حال پوتین در طی هفته‌های گذشته، ماه گذشته یه جوری بازیش داده و برای وجه خودش خوب نیست، برای صحبتی که قبل از یعنی انتخاب شدن زده بود به نظرم خوب نیست، حرفی که زده بود عملاً خیلی فاصله داره با عملی شدن و از این جهت به نظر من باید دید که حالا این لایحه‌ای که در سنا هستش، لایحه تحریمی، به کجا خواهد کشید و آیا کاخ سفید اینو تاییدش خواهد کرد یا نه. به نظر میاد که رویکرد مذاکراتی آقای ترامپ در مقابل روسیه خیلی سخاوتمندانه است. یعنی دست کم ما حرفی از هیچ پیش شرطی نشنیده بودیم. چه هست بازی پوتین به نظرتون که اصلا وارد این مذاکرات هم به نظر نمیخواد بشه؟ به نظر من مسئله اصلی این هستش که روسیه، پوتین، اینها فقط حتی به اون ایالت‌ها و به اون استان‌هایی که در اختیارشون هست بسنده نمیخوان بکنن. فکر میکنن در موقعیت بهتری هستن و پایان دادن جنگ در چنین موقعیتی ممکن هستش که به هر حال دستاوردهای کمتری داشته باشه. فکر میکنن که با کش دادن این موضوع مذاکرات و ادامه جنگ در طی ماه آینده میتونن که بیشتر و بیشتر دولت اوکراین رو تحت فشار بذارن. توجه به اینکه حمایت آمریکا از اوکراین بسیار کمتر شده و میشه گفتش که اروپایی‌ها یک جوری مستهلک شدن در حمایت کردن از اوکراین و فکر می‌کنن که هر چقدر که زمان بگذره دستاورد اونها بیشتر خواهد بود و در هر مذاکره‌ای که بخواد برای آتش بس انجام بشه و یا صلح میتونن که دستاوردهای بیشتری داشته باشن و خب قطعاً به اون چیزی که الان آقای ترامپ بهشون داده یا اون سخاوتمندی که داشته قانع نیستن و از این جهت به نظر میرسه که این رویکرد انتخاب کردن. اگر که این تحریما واقعا بخواد که عملی بشه، فشاری که بر روسیه ایجاد خواهد کرد کمرشکن خواهد بود، چون که چین و هند و شرکای اصلی اقتصادی روسیه رو تحت فشار قرار خواهد داد. تحریم 500% در واقع میشه گفتش، یعنی تعرفه‌های 500% میشه گفت در واقع تحریم هست دیگه، تعرفه نیستش. بنابراین این نشون دهنده این است که کاسه صبر سیاستمداران آمریکایی لبریز شده، ولی باز بستگی داره با آقای ترامپ و اینکه چطوری از این اهرم استفاده خواهد کرد و اینکه پوتین چجوری جواب خواهد داد به این به هر حال موضوعی که در سنا مطرح است. زیر 30-40 ثانیه اگر بگید آقای زلنسکی به نظرتون میتونه امید به یک حمایت‌های جدیدی داشته باشه بعد از اون جلسه فاجعه بار در کاخ سفید؟ به نظر من احتمالش زیاد هست، به خاطر اینکه آقای ترامپ از نظر حیثیت و آبروی سیاسی که روی این موضوع گذاشته از ابتدا، به نظر من خب احساس خوبی نمیکنه که پوتین بخواد باش بازی بکنه، بخواد که دائما سر بدونه و مذاکره به جایی نرسه. از این جهت به نظر من خب احتمالش هستش که آقای ترامپ بخواد از همه اهرم‌های خودش استفاده کنه برای اینکه بتونه در حال مذاکرات جای بهتری قرار بگیره. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. و ممنونم از شما که بیننده 24 بودید. برنامه برای یک هفته به مرخصی میره. برنامه بعدی ما دوشنبه هفته بعد خواهد بود.